برادر ما میگن که ما در جیب خود قرآن هفت یک سوره یاسین آیت الکرسی را به جیب خود ببانیم، آیا ثواب داره گناه داره؟ هر کسی که میگه در پولی، در هر کاغذی، به موبایلی، به هفت یکی، به آیت الکرسی که به جیب خود میمانه که نام الله و رسول الله داود درد شده باشه، این در جیب خود میمانه به بیت الخلا میره، این گناه است. هر کسی که قرآن دوست داره، آیت الکرسی شریف دوست داره، هفت هیکل دوست داره، سوره های قرآن اگر بسیار دوست دارن، یک دانه پوش چرمی برای جور بکنه به جیب خود ببانه. در غیر از او سوره یاسین شریف، آیت الکرسی را به گردن اوزان کردن، این محبت با قرآن نیست. محبت با قرآن داری، با قرآن عمل داری. محبت با قرآن داری، 5 وقت نماز با جماعت بخوان. محبت با قرآن داری، احترام علما، مصفید، پدرجان، مادرجان، خرد و بزرگ بکو. اگر واقعا با قرآن محبت داری، با قرآن عمل میکنه. یعنی در جیب هر کسی که قرآن باشه، اگر پوش چرمی باشه، همین بعضی بزرگان امیر اجازه نمیده. اما بعضی بزرگان میگه چون که